سال 79 من دارم یه تئاتری کار میکنم با یه آدمی که خیلی تو زندگیم به لحاظ ادب، ادبیات و درام مهمترین آدم تاثیرگذار زندگیم بود. یه قصه بود که یه یاغی حکومت رو گرفتن با اسب و اینا دارن میارنش سر راه، قرار یه اتفاقی بیفته و بعد برسوننش به زندان براجون. اونجا که نشسته بودم یه حالت که پرمانند قهوه خونه طوری بود، ایرج صغیری کارگردانم گفت که از 100 متری پیداست که تو قهوه خونه بشین نیستی و قهوه خونه برو نیستی. کات یه هفته بعدش من توی قهوه خونه سدنه بوشهر بودم جلو بازار ماهی فروشه به نام قهوه خونه ناجی. داخلش که شدم انگار داخل فیلم های کوبریک شدم، انگار همه چی رو اسکرین سیور بود تا قبل در قهوه خونه و حالا رفت کنار و من وارد شدم. همینجور وایساده بودم نمیدونستم که باید برم چای سفارش بدم، چه بکنم چه نکنم. یکی گفت برو بشین. بعد فهمیدم که آپشن خاصی نداشت، یه چای مثل ورق خورد جلوم و بعدها که مثلا اگه میخواستی قلیون سفارش میدادی و یا نمیدادی. یه جهان غریبی به لحاظ روایت و داستان بود که تا الان داخلش نشدم. تو هیچ فستیوال ادبی، تو هیچ مسابقه داستان نویسی، تو هیچ تلاشی برای چاپ کتاب و ادبیات. یک سری لوزر 60-70 ساله با انبوهی از داستان نشسته بودن که به نظرم اون 70% که در مورد تشکیل شدن بدن از آب و مابقی استخون و پوست میگن، اونا 99%شون داستان بود و یه مقدار چیز دیگه‌ای که داشت دهه ششم هفتم زندگیشو سپری میکرد. اونجا که نشستم تا 6 ماه هیچی برای گفتن نداشتم و وقتی هر بار که میرفتم و هفته بعد برمیگشتم انگار هنوز زندگی نکرده بودم و هر بار که اونا رو میدیدم انگار لابلای این یک هفته 20 روز 2 ماه 3 ماه زندگی کرده بودم. یک روزی یه رفیقی اومد در خونم و حال اوضاعش خیلی خراب بود. همینجور که اومدیم با هم حرف بزنیم، من با یه شلواره که اینجوری اومدم در خونه و یه پارچه مثلا آبی هم آوردیم بخوریم، دیدم حالش جا نمیگیره، سوار ماشین شدیم تابی بخوریم تو شهر. تابی بخوریم تو شهر، ما رفتیم قمصر کاشان، قمصر و حالا گلاب و فلان و اینا. برگشتیم داریم شب هوا سرد جاده شیراز و سمت بوشهر میایم. حالا اون نشسته سمت شاگرد، من پشت فرمونم، بین 19 سال 19 و نیم سالگیمه. یه جای خیلی ترافیک بود، انداختم یه لاین بغل و همینطور ماشینا و تریلیا رو رد کردم، سر پیچ پیچیدم، پلیس گفت بزن کنار تا همه اینا میدونستن که جلو چه خبره. پلیس ما زدیم کنار، پول نداریم، من که نشستم پشت فرمون گواهینامه ندارم و حتی اگر راضی میشد که یه پولی بدیمش هم ما نداشتیم. زنگ زد جرثقیل بیاد ماشین ببره. میانه یک شبی در راه شیراز بی پول بی گواهینامه و ماشین رفیقت هم تو الان باختی و دارن میبرن. در اسنایی که داشت ماشین بار میشد که بره و سر جرثقیل بود، یهو همینجور تو هوا گفتم من یه هفته تو قهوه خونه ماجرا تعریف میکنم، ببرن پرس کنن بیارن هر کاریش میخواستم بکنن. و اون یه لحظه غریبی در زندگیم بود که از خوب و بدی رد شدم و نفس ماجرا برام مهم بود. من میرفتم تو قهوه خونه ناجی و از یک داستانی که لابلای جاده بوشهر شیراز برام اتفاق افتاده بود حرف میزدم. این بعدن و کم کم جلوتر که اومدم و تمام تم زندگیم شد درام و داستان و هر چیزی از این دست، یک دستاورد بزرگ برای زندگی محسوب شد. من کم کم به لحاظ روانی آروم شدم. به لحاظ روانی دیگه چیز خوب و بدی برام وجود نداشت. همین که دوچار ماجرا میشدم یک موهبت خداوندی بود. حالا میخوام یه شکل شماتی که تو ذهنم 2-3 ماه اخیر رسم شده حرف بزنم. من فکر میکنم که ما میمیریم و میریم وارد یک جایی میشیم، یک جهان دیگه، حالا با هر پوینت آف ویو مذهبی یا غیر مذهبی که داریم. فکر میکنم اگه دالونی رد میشیم و بعد از دالون که رد میشیم، مثل تو فرودگاه دیدین وقتی از چند تا پرواز میاد یکی میگه آقا شما پرواز کجا بودین، یکی میاد بهت میگه از کجا اومدی، من میگم والا یه جایی بودم بهش گفتن سیاره زمین. اما از اینجا به بعدش میخوام یه توضیح بدم. من بهش میگم که اگه جایی اومدم به نام سیاره زمین، 48 تا وجه داشت، ساید داشت، یه مکعب 6 تا ساید داره، 4 تا بغل، یکی دو تا یکی بالا یکی پایین. من فکر میکنم مثل این دایره‌ای که روش وایسادم زندگی ما اینجوریه. ما میایم یه جایی وای میسیم و بینایی نداریم. برای اینکه بدانی کجا وایسادی، مثل الان، حالا شما اونور دوربین نمیبینین، اینجا یه سوله مانندیه و شکل هندسی سرراستی نداره. برای این که بدانی کجا ایستادی، باید دست بسابی، بری
بخوری به یه چیز تیزی بخوره بهت، یه چیز داغی، یه چیز سردی، یه چیزی تو پات بره. آدم‌هایی هستن که همینجا وای میسن، میگه والله ما قوه دردسر ندارم، همینجا وایسیم یه 60-70 سال هر چی شد بریم اداره برگردیم، بچه‌هامون نوه‌دار بشیم و اینا، و بعدم بمیریم و هیچ خطایی هم نکنیم. این وقتی از اون دالونه رد شد تو اون سالن فرودگاه ازش پرسیدن کجا بودی، میگه والله ما یه جایی بودیم، 4 وجه هم داشت، جای بدی هم نبود، آروم هم بود، اوکی بود. به نسبتی که آدم‌ها ثابیده شدن به سطوع و سایدهای مختلف و البته که برباد رفتن و البته که زخمی شدن و البته که سوختن و سرد شدن و سرما خوردن، اونها تعاریف دیگری از زندگی در سیاره زمین دارن. به نظر من تنها آنچه که از ما باقی میماند داستان‌هایی که زیستیم و آنچه که از ما منتقل میشه، حالا تو اسمش بذار دی ان ای، بگو یه چیز اسمش نمیدونم هرچی، ما با داستان‌ها متصرف پیدا می‌کنیم و شیمی که به ما میرسه داستان شیمی است که گذشتگان ما طی کردن و تکنیک‌های درامی که به ما میرسه تکنیک‌های 5000 ساله‌ای که از غار طی شده تا به ما رسیده و همه چیز در قالب داستان منتقل میشه. خیلی انتزاعی صحبت نکنم، اومدم اینجا در مورد یک ایونت یا یک دستاورد و یک رویداد صحبت کنم. ما یک چیزی اجرا کردیم که من یک هشتم یا یک نهم اون ما هم، ولی من الان حرف میزنم و سوء استفاده میکنم از اون وضعیت. یک چیزی استفاده کردیم که بین دختر پسرهای ایران، بکپکرها و آدمهایی که طبقه متوسط گردشگری در ایران بودن به نام کوچه فستیوال شناخته شد. حالا یکی این برنامه رو ببینیم، خب دو دوره بیشتر برگزار نشده، این قابلیت اینکه در موردش صحبت کنی نداره. من نمیخوام به عنوان یک فستیوال موزیک صحبت کنم که اسمش کوچه فستیوال موسیقی بود. به نظر من یک آوردگاه داستان بود، میگم چرا. سعی ما بر این بود که فقط هزینه های این فستیوال رو یر به یر و سر به سر کنیم، هیچ پولی نمیخواستیم، دلمون میخواست دل آدم ها خوش باشه. فستیوال برگزار شد و آدم هایی شروع کردن اومدن، دلشون میخواست بیان. خب او طبقه متوسطی که میگم، کارمند سر کار میره، مرخصی محدودی داره، مرخصی رو جور میکرد، پول فستیوال هم که ارزون بود میموند مسئله خونه. ما یک چیزی مثل کاوچ سرفینگ منوال را انداختم به بچه‌های میزبان، گفتم کی جا داره، اتاق داره، و به اونا که می‌خواستن بیامدن گفتم کی مشکل جا داره، و سعی کردم اینها رو به هم وصل کنم. وقتی زنگ می‌زدن، چون نیده بودمشون، می‌خواستم آدم‌های هم تم رو به هم وصل کنم، می‌گفتم که ببخشید تمت چیه، تو چی هستی؟ میگفت چی؟ می‌گفتن یه خلاصه بگو که من بدونم خونه کفترباز بذارمت، موزیسین بذارمت، یه خونه دراگ باز، چی می‌خوای؟ به یه بحران عجیبی تو رفیقای هم سن و سالم برخوردم. یه لاگ لاین از زندگیشون نداشتم بگن. رئیس کمپانی قهار امریکایی میگن وقتی یه سناریست میاد تو اتاق ما میشینه، به ما اینور میز نشستیم و میگیم قصه فیلم تو بگو، یه تست 45 ثانیه‌ای داریم، اگر گفت بقیه‌شو گوش میدیم، اگر نه میذاریم 10 دقیقه‌شو حرف بزنه، رایت ادب کنی، و منشیمون میدونه که دیگه نمیخوایمش. و تستمون اینه، یک نفر یک فیلمنامه خوب، یک فیلمنامه سه‌پرده‌ای کلاسیک شاه پیرنگدار با پلات مرکزی، فیلمنامه‌ای است که قصه‌شو راحت، کامل و موجز بگه، یعنی دست و پا نزنه، راحت بگتش بگه، اون راحتی که میگه کامل باشه و اون کاملی که میگه خیلی خلاصه باشه. پشت تلفن کسی زیر 90% بالای 90% نتونستن ساده، راحت و کامل قصهشو بگن، و آدمی که نتونه قصهشو الان بگه، رزومه گذشتهشو نتونه درست توضیح بده، برای آینده این هدف بعدی، تارگت بعدی، نقطه عطف بعدی که تو زندگیش داره خیلی سخت و عجیب غریب میشه. حالا برگردیم سر حرفم. آدم‌ها اومدن و هر کسی شد سفیر این فستیوال برای سال بعد. چه اتفاقی افتاد؟ ما اونها برامون به مثابه یک واحد آماری که از یک سامانه خرید بلیت یه برگه میگیرن و وارد یه سالن میشن نبود. ما همه اونها رو با همه قصه هاشون پذیرفتیم. قصه اینو گذاشتیم کنار قصه دیگه. وقتی می اومد میگفتیم نهار کجا خوری، میگفت فلان جا، نهارش به من ربطی نداشت، ولی میگفتم خب اینجا هم برو فلان چیز بخور، بیا برو با او حرف بزن، با او رفیق میشی. خیلی از اونها سالهای بعد اومدن بوشهر و دیگه فستیوالی در کار نبود، اومده بودن رفیقهای سالهای فستیوالشون رو ببینن. مسئله این بود که چه فرقی با یه فستیوال دیگه داشت. 1000 تا فستیوال موسیقی در ایران و هر جای دیگه ممکنه اتفاق بیفته، اما یک چیزی بود، تو از در میلاد نمایشگاه که وارد میشی، به نظر من یک چیزی هم عرض اندامت که ازش توش میری و میری روی صندلی سر شمارت میشینی. ما در باز کردیم، آدم‌ها با یک بالونی از قصه هاشون پذیرفتیم. پذیرش آدم با قصه هاش بزرگترین دستاوردیه که یک کمپین انتخاباتی، یک نهله فکری مذهبی، یک کمپین فروش کالا و هر چیزی از این دست میتونه داشته باشه. قصه معجزه قرن، حد یعنی در هر حال، چه سوء استفاده کردن، چه به عنوان یک دستاورد عرفانی و اخلاقی. یک داستانی نوشتم در مورد یک داستان واقعی، تور استوری، در مورد یه آدم نابینایی که یک سالی تو کار پنچرگیری نابینا شد، ولی میرفت رو سکو میشست و بازی شاهین رو میدید.
یه چیز غریبی بود آدمه، حالا منم یه کمی پرداختش کردم. اتفاقی که افتاد خیلی جالب بود. تو پرانتز اینو میگم، دوباره برمیگردم به این. خیلی صبحای جمعه وقتی بچه بودم میزدم تلویزیون ایران و اون موقع بسکتبال میذاشت، حالا نمیدونم، یعنی هنوز NBA یک خیلی مذموم نبود. وقتی دو تا تیم بازی میکردن که مثلا شکیل اونیل توش نبود، نمیدونم مایکل جردن نبود، اسکاتی پیپن نبود، دنی رادمن نبود، خب نمیفهمیدم طرفدار کدومش باشم. منتظر بودم که دقیقه 8 9 10 12 گزارشگر یه قصه از یکیشون بگه، بگه این میبینی این وقتی بچه بود ننش اومد تو آتیش نجاتش بده و خودش سوخت و ننش نصف صورتش، مثلا حالا خیلی دارم از خودم قصه میسازم، نصف صورتش سوخت، من نمیتونه بخنده و این بچه نمیخنده. الان هم میبینین 18 تا پرتاب سه امتیازی زده و نمیخنده به احترام مادرش که نمیتونه بخنده. من دیگه تا قیامت طرفدار او و تیمش بودم. هممون منتظریم که با قصه یه آدمی سمپات بشیم و افسار عواطفمون رو بندازیم گل گردن یکی که قهرمان عاطفی ماست. برگردیم به محمدشاه. محمدشاه رو سکو می اومد، در سرما و گرما شاهین رو تشویق میکرد و ما یه روزی که شاهین گل خورد، گل خورده رو ازش پنهان کردیم، چون تیم حریف تماشاگری نیورده بود که حیاو کنن. اتفاق اینه، آدم‌های بسیاری به من نوشتن یا منو دیدن گفتن ما غیر قرمز و پرسپولی، غیر قرمز و آبی که یک دستبندی اساسی و خیلی بزرگ در طرفداری فوتبال در ایرانه و غیر تیم شهرمون که برام مهمه، تیم سوم ما شده شاهین بوشهر. ما تو همه خبرها، تو همه جدولها و تو همه رویدادها شاهین بوشهر رو دنبال می‌کنیم. یه اتفاق دیگه می‌خواستم در ادامه همین تزریق کردن داستان به ایونت های اتفاق می‌خواستیم تو کوچه فستیوال سوم بندازیم که سوم برگزار میشه، حالا کرونا باعث تعویق شده. یه فکری در مورد غذا کردیم، گفتیم آدم‌ها می‌خوان بیان غذا بخورن. به یه ایده‌ای رسیدیم، اینکه چند تا 7 8 10 تا زن خوشمزه بوشهر، زن خوشمزه خوش دستپخت رو انتخاب کنیم جز لیست ما باشن و آدم‌ها شب قبل زنگ بزنن به اینا، به ننه علی، به ننه اصغر، به ننه محمد و بگن که ما فردا می‌خوایم بیایم. اونا به تناسب جا، اتاق، حیات و آشپزخونه‌ای که دارن 8 نفر، 12 نفر، 15 نفر میتونن پذیرش کنن که فردا بیان. و پشت تلفن میگه که فردا ساعت 1:30 سفره میندازم اگه می‌خوای بیای. و فکر کنیم فردا ساعت 1:30 یه آدمی که می‌خواد توی یه رستورانی، توی یک فست فود، یک جای غذا بخوره، میره یه زوجی از شیراز کنار 3 نفر از آبادان، یه دختر پسری که از تهران و اینها یک ساعت و نیم تو خونه یه بوشهری، همزمان که او داره حرف از این میزنه که بچه‌م هم سرباز، الان از پادگان نمیده، یکی میام غذا بذارم برای او و هر چیزی و هر چیزی. و این چیزی است که با هیچ پولی، هیچ بنگاه چی میگن گردشگری نمیتونه برقرارش کنه و این چیزی است که توریسم رو نجات میده. ما یک بار میریم برج ایفل رو میبینیم و اگر تاریخ شناس و یک پروژه تاریخی نداشته باشیم، یک بار میریم کلوزوم، همون جور که یک بار میریم تخت جمشید، ولی کافه کنار کلوزوم ممکنه 15 بار بریم، چون یک آدم داینامیک کاراکتر داری داخلشه که هر بار که میریم یک کافه دیگری رو ما میگشاید. میخوام یک فرود تئوریک داشته باشم برای من و تمومش کنم. برای من اونجور که در حوزه های علمیه، در کلاس های فلسفه و در هندسه مطرحه، اصالت با قضیه نیست. من همیشه منتظر میمونم که همه قضیه ها و تئوری ها تبدیل به مثال بشن. اونها از تبدیل به مثال شدنش با لفظ تنزل یاد میکنن، میگن ما این قضیه رو تنزلش میدیم حالا به یک مثالی که شما متوجهش بشین. برای من مثالی کردن هر تئوری و قضیه تعالی بخشی بشه. من اگه یه آدمی تا صبح حرف بزنه در مورد کاراکتر خودش و هر چیزیش، همه مدلول‌های عجیب غریبی از خودش تولید کنه، منتظر میمونم که اولین اکت و رفتار مثالی ازش تولید بشه. به نظر من بین دوتا آدمی که یکیش یه قضیه رو خیلی بی نقص و عیب و دقیق اما سر تا پا تئوری تعریف میکنه، تا یک آدمی که حدودی و داستاندار تعریفش میکنه، تجربه قهوه خونه به من میگه، سرها میچرخه سمت اون که یک دوز قابل قبولی از داستان درش هست. خیلی سپاسگزارم.